هر چیزی که تقویت و تعظیم امام حسین علیه السلام باشه اینا میشه شعائر، ولو نبوده تا حالا امروز درست شده، مثل معظم شعائر مقدسه که یکیش هم دهه عاشورا روزه خوندن زمان ائمه نبود. این یکی. یکی دیگه هم از حالا مسئله اربعین، کشورهای اسلامی، کشورهای غیر اسلامی، کارشکنی هایی که میشه عن قصد لا عن قصد توجیهش میکنن، اسمشو میذارن قانون، چیزی که تقیید میکنه زوار امام حسین را از حضور کربلا، اسمش قانونه. همونه که حضرت صادق علیه السلام فرمودن اضر علی شیعتنا من جیش یزید علی الحسین علیه السلام.